من کیوان جاوید هستم و این برنامه میزیگرده که با هم میبینیم. روز 8 اسفند برابر با 27 فوریه علیرضا آوایی وزیر دادگستری ایران و جمهوری اسلامی رو به ژنو دعوت کردند تا در رابطه با حقوق بشر صحبت بکنه. در اعتراض به این وضعیت مخالفین جمهوری اسلامی و از جمله حزب کمونیست کارگری در اونجا حضور داشتند و علیه این اقدام به اصطلاح که صورت گرفت دست به اعتراض و تظاهرات و میتینگ زدند. ما امروز نسرین رمضان علی رو داریم که در اون محل حضور داشتند و سخنرانی بسیار غرایی اونجا داشتند و در تلویزیون کانال جدید همین روز به اصطلاح امروز چهارشنبه پخش شد این سخنرانی و در ضمن در استودیو اصغر کریمی رو داریم تا در مورد این اتفاق با ایشون صحبت کنیم. اصغر کریمی و نسرین رمضان علی به میزگرد ما خوش اومدید. خیلی متشکرم. از شما شروع میکنم نسرین رمضان علی. برامون این واقعه رو توضیح بدید. چطور شد؟ چه اتفاقی افتاد و شما به عنوان یک تیم که از طرف حزب کمونیست کارگری رفتید چه کاری در اونجا در ژنو انجام دادید؟ بفرمایید. اجازه بدید قبل از اینکه به کل خود این ماجرا بپردازم یک واقعیتی رو اشاره بکنم. ما به مدت خیلی کمی، شاید چند روزی، مطلع شدیم از رسانه‌ها که قرار علیرضا آوایی بیاد و در اجلاس حقوق بشر در ژنو سخنرانی بکنه. سریع حزب کمونیست کارگری ایران در این رابطه اقدام کرد و طبق معمول که ما گفتیم زمین رو زیر پای مزدوران جمهوری اسلامی داغ میکنیم، مسئله سازماندهی یک اکسیون محکم، بزرگ، باشکوه که واقعا زمین رو زیر پای جمهوری اسلامی داغ بکنه، به فکر سازماندهیش افتادیم. این اولین بار نیست که ما این کار رو انجام میدیم. از کنفرانس برلین بگیم تا لوکوم، تا اولین باری که سروش رو آوردن توی هامبورگ و موارد اخیر حضور شاهرودی در آلمان، بجنوردی و این بار وزیر دادگستری دولت آقای روحانی آوایی بودش که آوردن. ما یه تیمی رو در واقع از اینجا از آلمان سازمان دادیم و باید اینجا تشکر بکنم. گذشته از اقدامی که مثل حزب سازماندهی میکنه، کادرهایی که آماده به کار بودن و ناصر کشکولی که 48 ساعت نخوابید و مسیر هانوفر تا ژنو رو پیمود و این امکان رو به نظر من فراهم آورد که حزب حضورش اونجا تأمین بشه. کادرهای حزب در محل حضور داشتن و ما تلاش کردیم که افشاگری بکنیم، واقعیت هایی که تو جامعه ایران هستش رو بیان بکنیم و البته باید بگم واقعیت و مسئله حقوق شهروندان ایران اونقدر در تو همه زوایا زیر پا گذاشته میشه، نقض میشه با یه حکومت واقعا ضد انسانی و بشری و ضد زن مردم روبرو هستن. اینقدر مسائل زیاد بود، گاهن احساس میکردی اگه سخنرانی تو رو کارگرها بشنون، اگه سخنرانی تو رو زنان بشنون، اگه سخنرانی تو رو جنبش برای لغو کار کودکان بشنوند، اگه سخنرانی تو رو مردم ایران بشنوند، ممکنه دلگیر بشن و بگن که صحبت ما رو نکرد، این بخش رو نکرد. یعنی نشون میده جامعه و مردمی که با حکومتی سر و کار دارن که نقض حقوق ابتدایی مردم در دستور کارشه و ما سعی کردیم اون تصویر واقعی رو به مردم بدیم و در این حال هم سیاست دول غرب رو، یا بهتر بگم اروپا رو که اینها رو دعوت کردن، محکوم بکنیم و هم در این حال وضعیت مردم رو منعکس بکنیم.
اگه اجازه بدید من یه جمله کوتاه دیگه بگم. بفرمایید. اونجا تشکل‌های دیگه هم حضور داشتن، به خصوص کانون دموکراتیک پناهندگان سوئیس و شهر ژنو اومده بودن حضور داشتن و کارگران چگوارا که اینها هم یه تشکلی هستن در رابطه با کارگران فعالیت میکنن و تشکلی مثل تشکل جهانی برای صلح که در واقع تم اونها مبارزه علیه تروریسم اسلامی بود. دوست داشتم این موارد رو بگم. مرسی. اصغر کریمی، جایگاه این نوع فعالیت ها برای حزب کمونیست کارگری علیه جمهوری اسلامی چیه؟ چه اهمیت و جایگاهی داره؟ اجازه بدید ابتدا اشاره کنم به سخنرانی پرشوری که نسرین رمضان‌علی به عنوان نماینده حزب در مقابل اجلاس حقوق بشر قضایی دولت اروپایی داشت. به نظر نسرین نماینده حزب در واقع در اونجا کارگران ایران رو نمایندگی کرد، کارگران فولاد و هفتپه و نمیدونم هپکو و میلیون ها کارگری که در زیر خط فقر دارن زندگی میکنن، دستمزدشون پرداخت نمیشه. کودکان ایران رو نمایندگی کرد که در بدترین شرایط زندگی میکنن، زنان رو نمایندگی کرد که هیچ نوع به عنوان انسان به رسمیت شناخته نمیشن، خانواده های جان باخته، خانواده های هزار نفری که اعدام شدن رو نمایندگی کرد. و کل اون سخنرانی پرشورش در واقع میشه گفت سخنرانی پرشور نماینده های مردم، اقشار مختلف مردم بود در مقابل جمهوری اسلامی و در مقابل این درجه از ریاکاری و کثافت کاری در واقع دولت های اروپایی که یکی از جنایتکارترین حکومت ها و یه نماینده جنایتکارش که از دهه 60 تا الان مشغول جنایت است رو راه میدن به این کشور، علارغم اینکه خودشون هم تحریم کردن، تا با بهانه های قضایی راه میدن و میشینن گوش میدن به سخنرانی این که در مورد حقوق بشر براشون سخنرانی کنه. این اول نشون میده چه کثافت از سر و روی این دنیای سرمایه‌داری و نماینده های ریاکار و مرتجع و واقعا ضد انسانش میباره، در حالی که مردم دارن تو ایران میجنگن واسه سرنگونی جمهوری اسلامی. اینا دعوت میکنن و کاملا هم آگاهانه است، وگرنه میتونن جمهوری اسلامی میتونن بگن سوئیس حالا شامل اروپایی واحد نمیشه ولی چون اروپا تحریمش کرده ما راش نمیدیم. اینو هر کاری میتونن بکنن، به اضافه اینکه دلیل نمیخواد حکومتی که این همه جنایت میکنه، این همه ترور کرده، این همه علیه پرونده داره، میتونن بایکوتش بکنن و این خواست ما بود. چه جایگاهی داره؟ به نظر من در مقابل اینا اتفاقا باید افکار عمومی دنیا بشر بین المللی رو شکل داد، مردم آزادی خواه رو به میدان آورد و به همین خاطر فقط فعالیت حزب محدود به اکسیون در ژنو نبود، قبلش از طرف چندین نهاد کادرایی به اصطلاح حزب که در نهادهای مختلفی کمیته مبارزه برای آزادی زندان سیاسی، کمپین آزادی کارگران، کمیته بین‌المللی علیه اعدام اطلاعیه دادن، نامه تو به اصطلاح هشدار دادن به اروپای واید که چرا این بابا رو دارین راه میدین، اصلا چرا جمهوری اسلامی راه میدین. و وزیر امور خارجه اتحادیه اروپا جواب داد، گفت ما دعوت نکردیم. بله، به شیوا محبوبی جواب داد به عنوان سخنگوی در واقع این کارزار که ما دعوت نکردیم، جمهوری اسلامی ایشونو فرستاده ولی خب ما جلوشو نگرفتیم. و در این حال حزب اطلاعیه داد، ترجمه کرد به انگلیسی، در مدیای اجتماعی در جای مختلف دست مردم و تشکل‌های مختلف رسون. این بخشی از کاریه که در طول چند دهه حزب کمونیست کارگری مشغول است تا افکار عمومی رو برخلاف رسانه‌های دولت‌های اروپایی بگه واقعا با چه حکومتی طرفیم و افکار عمومی رو در همبستگی با مردم ایران به میدان بیاره و یک جبهه قدرتمند مبارزه آزادخانه مردم ایران در غرب هست. مردم دنیا دلشون با مردم ایران میزنه، قلبشون با قلب مردم ایران میتپه علیه حکومت اسلامی و این بخش یک کار، یک عرصه مهم کارزار بین المللی حزب است. نسرین رمضان‌علی، یه مقدار بگید تو اون روز اونجا شما با آدمای دیگری سر کار داشتید، در داخل در بیرون افکار عمومی اونجا، کسایی که اونجا جمع بودن از کشورهای مختلف حرف شما رو که وقتی میشنیدن چه عکس العملی نشون میدادن؟ ابتدا باید من اینو بگم که ما تصمیم داشتیم که وارد همون ساختمونی بشیم که قرار این نشست برگزار بشه، در مقابل همون دری که میخواستیم وارد بشیم محدودیت ایجاد کردن برای ما، که به طنز بعدش یکی از شرکت کننده ها گفتش که از بس حزب کمونیست کارگری ایران اومد رفت و جلسات اینها رو به هم زد و افشاگری کرد علیه
خود این سازمان و حضور جمهوری اسلامی الان دیگه نمیذارن کسی حتی یعنی به فاصله 1.5 متر تا 2 متر میله همه رو میله گرفته بودن، نمیذارن از این فاصله جلوتر بریم. در واقع احساس میکردی نقش و جایگاهی که هر ساله حضور حزب کمونیست کارگر ایران و جریانات دیگه مردم آزادی خواه و برابری طلب رو نشون میداد که علیه جمهوری اسلامی حضور دارن و واقعا نمیذارن جمهوری اسلامی بتونه بیاد به راحتی هرچی دلش میخواد تحویل بده. اگرچه من فکر میکنم توی این کنفرانس ها دعوت از جمهوری اسلامی به معنای مماشات اینها با یه حکومت تروریستی هستش، اما بیرون از سالن که در واقع من میتونم بگم اگه کسی بیاد ارزیابی بکنه که کجا از منافع مردم، از حقوق بشری که اینها ازش صحبت میکنن بشریت نمایندگی شد، مردمی بودن که بیرون تو اون میدان حضور داشتن، تو اون میدان از چون ظاهراً تقسیم کردن هر روز چند کشور میان اونجا تجمع میکنن و در رابطه با حقوق شهروندان اون کشورهایی که هستن صحبت میکنن، و دیروز روز اول روزی بود که ایرانی ها رو بیشتر به اصطلاح بیشترین مکان رو بهشون داده بودن و همین تشکلی جهانی برای صلح هستش. وقتی یه پلاکارت رو من به گردنم بود روش نوشته بود نه به حجاب، اومد گفت این چه خطیه، گفتم این خطش خط فارسیه، گفت چی نوشته، گفتم میگه نه به حجاب اسلامی، بعد این توضیح داد که خودشون دارن چی کار میکنن و اینکه علیه اسلام سیاسی و تروریسم اسلامی مبارزه میکنن و امروز رو اومدن اونجا و میخوان بگن که به سازمان ها و جریانات اسلامی نباید بودجه بدن، چون دادن بودجه به اینها یعنی نسلی که حتی اومدن تو اینجا دارن اینها رو پرورده میکنن، میفرستن عملیات های انتحاری میکنن، تروریسم اسلامی در واقع این تقویت میشه. و وقتی سخنرانی و صحبت‌های منو گوش کردن و اومدن با ما مصاحبه کردن در رابطه با وضعیت ایران، توضیح که میدادیم و گفتیم سر این مال جمهوری اسلامی و با سرنگونی جمهوری اسلامی تروریسم اسلامی و اسلام سیاسی هم در واقع زده شده تو منطقه و توی اروپا هم قطعا نمیتونه ابراز وجود بکنه، خیلی خوشحال بودم و خیلی استقبال کردم. من همینجا بگم که ما اطلاعیه های کمیته برای آزادی زندانیان سیاسی، اطلاعیه کمیته علیه اعدام و اطلاعیه که حزب صادر کرده بود، اینها رو کپی کردیم میدادیم به مردمی که در محل بودن، به کسانی که وارد سالن می شدن و در این حال ازشون می خواستیم که به حضور جمهوری اسلامی اعتراض بکنن. اگرچه من فکر می کنم این اعتراضات اخیر و به خصوص مسئله دختران خیابان انقلاب یه مسئله شده بود، همه در این رابطه از ما هم سوال می کردن که مسئله زنان خیابان انقلاب چی هستش، نشون می داد که مردم بی توجه به وضعیت ایران نیستن. بله. و اوضاعی که در ایران جاری هستش. بله. مردم تحقیق می کنن. بله اسخر کریمی، خب اروپا داره یه شورای حقوق بشر اروپایی گذاشته و کارش اینه که میتونن اینجوری بگن که کار ما اینه که ما حقوق بشر رو در دنیا رصد کنیم، دولت‌ها رو بیاریم، نقدشون کنیم و اون حقوق بشر اروپایی خودمون رو به همه جا تسری بدیم. شما نقدتون به دولت‌های اروپایی چیه؟ میدونم نقدتون به جمهوری اسلامی به عنوان حکومت جنایتکار، آدمکش، به همین فرد که پرونده قتل‌های سال 67 داره، جزء هیئت مرگ جمهوری اسلامی میگن در خوزستان در اهواز بودن، این قابل فهمه، ولی نقدتون به دولت‌های اروپایی چیه؟ توضیح بدم که این اجلاس به اصطلاح حقوق بشر مال سازمان ملل بود کلا که در اروپا برگزار میشد و به نظر من همین اقدامشون نشون میده حقوق بشرشون چه معنی میده. حقوق بشرشون همون معنی میده که در افغانستان کردن، عراق رو اشغال کردن تا حقوق بشرشون رو بیارن، طالبان رو آوردن که حقوق بشرشون رو بیارن، تمام این و جمهوری اسلامی رو هم
بعد از در کنفرانس گوادلوب تصمیم گرفتن بیارن که حقوق بشر رو در مقابل بسیاری دیوار سبز درست کنن در مقابل شوروی. همه اینا اکثر لااقل این جنایاتی که دول غربی دارن انجام میدن تو کشورها تحت عنوان حقوق بشر، خود نمیشونید بفهمید کل این حقوق بشرشون خودشون چیه. نمیتونه دولت‌های بورژوایی امروز ازشون توقع داشته باشه که واقعا بشر رو نمایندگی میکنن. اگر بشر رو نمایندگی میکردن 79 میلیون مردم ایران در مقابل 1 میلیون قشر مفتخور حاکم جنایت کار ترجیح به اصطلاح ترجیح نمیدن. وجود اون 1 میلیون رو در مقابل 79 میلیون یا 100 هزار یا چند ده هزار جنایتکار رو بر اکثریت عظیم مردم ایران ترجیح نمیدادن. در تمام کشورها اینا نماینده حامی یه قشر حاکم یا دولت‌های حاکم هستن و اتفاقا چون الان میدونن که مردم دارن انقلاب میکنن و یه انقلابیه که زیر و رو کننده است، انقلابی چپ هست، انقلابی طبقه کارگر و گرسنگان در واقع دارن میان به میدون علیه سرمایه‌داریه، علیه نابرابریه. خب همینجور که در سال 57 تصمیم گرفتن که از جریان اسلامی خمینی دفاع کنن که چپ دست بالا نگیره، الان هم دارن همچین تلاشی میکنن. منتها به نظر من جایگاه یعنی کار زیادی نمیتونن بکنن. علتش اینه که مردم نیروی عظیمی هستن که توجهی ندارن به این مسئله. همچنان که مسئله جنگ و مطرح رژیم چینج و اینا رو مردم توجه نکردن، نیروی جمع نکرد، اینکه گفتن حمله نظامی آمریکا میشه و ایران نجات پیدا میکنه، مردم توجهی به اینا نکردن، اعتصابشون رو گسترش دادن رو پای خودشون، تجمع خیابونی شکل دادن رو پای خودشون، زنا در مقابل بی‌حجابی وایسادن، دول غربی که حمایت نکردن. دول غربی سران و نخست وزیرا و رؤساشون با حجاب رفتن تو ایرانی که مردم دارن در مقابل اسید و تیغ و پونس در واقع این حجابو دارن پس میزنن با شهامت با جسارت، ولی اینا سرفکنده و واقعا بیشرمانه حجاب سر کردن، نمایندهای زنشون رفتن و در مقابل روحانی و غیره دولوراست شدن. خب این نشون میده کلن کل بورژوازی در دنیا به چه منجلابی افتاده و ما حساب کنیم بورژوازی اسلامی در ایران هزار پله از اونام کثیف‌تر و ارتجاعی تر. نسرین شما تقریبا 1-2 ماه پیش، کمتر از 2 ماه پیش، شاهرودی رو که رئیس قوه قضاییه جمهوری اسلامی مدت چندین سال بود فراری دادین. یعنی جمهوری اسلامی مجبور شد دزدکی با هزار جور گانگستر بازی اینو فراری بده آلمان. دعوت از یک جنایتکار، فرستادن چنین شخصی مثل آوایی، مثل همین وزیر دادگستری، چجوری بود؟ میخواست جمهوری اسلامی میخواد بگه که من هنوز قدرت دارم، ببینید اونو شاهرودی رو با خفت مجبور شدیم فراری بدیم، حالا یه جنایتکار یه آدمکش دیگری که پرونده قتل داره رو دیدید میتونیم بیاریم؟ شما اینو چطور ارزیابی میکنین؟ ببینید جمهوری اسلامی در قدرتش نیست. همین که مخفی این جلسات برگزار میشه و با توجه به تمام مسائل امنیتی که از نظر خودشون رعایت میکنن که صداش در نیاد، اونجا که ما متوجه میشیم عکس العمل نشون دادیم. پس این در قدرت جمهوری اسلامی نیستش. اتفاقا جمهوری اسلامی خیلی از این مسئله میترسه و سعی میکنه همیشه ساکت بیاره، ساکت ببره، به خاطر اینکه اومدن هر یک از این مهرهای جمهوری اسلامی در واقع یک کمپین افشاگرانه علیه کلیت حکومت جمهوری اسلامی هستش. همون نکته‌ای که شما گفتی، با خفت و خاری اینها رو میارن و میبرن. من جمهوری اسلامی چطور اینا رو با خفت و خاری از به اصطلاح کشورها عبور میده یا وارد این کشورها میکنه، یه بخش مسئله هستش. به نظر من اینجا دهنکجی دولت‌های اروپایی هستش نسبت به مبارزات مردم، نسبت به جنبش اعتراضی مردم و نسبت به ایرانی‌هایی که اینجا هستن و فراریان از حکومت اسلامی هستن، دهنکجی به ماست. و این دولت‌ها در واقع همچنان چطور جمهوری اسلامی افشا میشه، ما سیاست های این دولت ها رو محکوم کردیم و افشا کردیم. به نظر من
مسئله شاهرودی یه نمود خیلی خوبی بودش که واقعا اقدامات فراوانی شد و به بهانه این که این با ویزای دیپلماسی اومده، نمیتونیم مانعش بشیم، نمیتونیم دستگیرش بکنیم، خفتبار فرستادنش و همین مسئله رو اتفاقا برای آوایی مطرح کردن. بنابراین قدرت جمهوری اسلامی نیست، سیاست مماشات جویانه این دولت ها هستش که کماکان به خاطر معاملات سیاسی و اقتصادیشون، نه منفعت مردم، دارن با جمهوری اسلامی پشت درهای بسته میشینن و معامله میکنن و این معاملات محکومه. مرسی. از جانب دولت‌هایی که ما الان امروز به عنوان شهروندانش توی این کشورها زندگی میکنیم، ما محکوم کردیم، افشا کردیم و قطعا ساکت هم نخواهیم موند. بازتاب اینا توی رسانه‌های این کشورهایی که ما زندگی میکنیم خیلی مهمه. و مسئله مهم دیگه به نظر من این هستش، انسانی که میتونه نماینده انسانیت باشه، میتونه در کنار زنان و مردان باشه و میتونه در واقع حرمت و ارزش انسانها رو نگه داره، انسانهایی هستن این ما که با قد استوار پرچم ها رو به اهتزاز در میاره، توی خیابون ها، توی میادین صحبت میکنه و افشاگری میکنه. کسی که با خفت و خاری، کسی که دزدکی وارد یه جایی میشه، معلومه که نه محبوبیتی تو اون کشورها داره، نه خیلی هم از طرف مردم این کشورها میگن ویلکومن، خوش آمد مردم بهشون میگن، بلکه مردم در کنار ما قرار گرفتن. مرسی. تا همین الان هم که به اصطلاح آخرین تجمع ما در مقابل ژنو بود، مردم در کنار ما بودن و این دولت ها بودن که به اصطلاح میخوان جمهوری اسلامی رو یه جوری بسک کنن و در دوره های مختلف این کار رو کردن. صدامو میشنوین؟ یمن این مبارزات نتونستن آبروی برای جمهوری اسلامی بخرن. نسلی مثل که شما صدای منو نمیشنوین چون وقت خیلی کمه و سوالا رو یه مدار لطفاً کوتاه‌تر جواب بدیم که بتونیم سوالای بیشتری بپرسیم. اصغر کریمی، چطور مردم ایران، اعتراضات در ایران چطور میتونن این حرکت حزب کمونیست کارگری یا مخالفین حکومت اسلامی رو از آن خودشون بدونن؟ نظرم از آن خودشون میدونن. مردم علیه جمهوری اسلامی هستن و متنفرن از سیاست دولت اروپایی و دولت غربی که جمهوری اسلامی رو راه میده به این کشورها، یه مش قاتلی که باید بگیره و محاکمهشون بکنه به جرم جنایتی که علیه مردم ایران و علیه کل بشریت کردن، در منطقه کردن. خب مردم روشنه که اکثر همون مردمی که میان تو خیابون، اون کارگری که اعتصاب میکنه، اون زنی که اعتراض میکنه، اون جوونی که بی حقوق هست، معلومه مردم به شدت متنفرن و میتونن تشکلهای مختلف و علاوه بر ایران میلیون ها نفر ایرانی که میتونن تو این اعتراضات شرکت بکنن، افشا بکنن سیاست دولت های غربی رو، مردم ایران هم میتونن از طریق تشکلاشون، از طریق خانواده های جان باخته، از طریق مادران و پدران کسایی که عزیزانشون از دست دادن، از جانب کارگری که حقوقشون ندادن، از جانب بخش های مختلف مردم تو این اعتراض بکنن و افشا کنن، نامه بدن به دولت اروپایی، نامه بدن به سازمان ملل و بگن چرا این جنایتکارا رو، مگه نمی‌بینین چه به سر ما آورده دعوت میکنیم. تا یکی دو نکته دیگه اگه اجازه بدین، من نسرین به نکته جالب اشاره کرد، گفت از بس حزب کمونیست کارگری تو هر سوراخی مقامات جمهوری اسلامی رو بیارن پیداشون میکنه و دنبالشون میفته و اونجا رو تبدیل میکنه به صحنه افشاگری علیه جمهوری اسلامی، دارن دور خودشون هم سیم خاردار میکشن. از سازمان جهانی کار سالها قبل نسبتاً آزاد کسی برم، ولی از بس حزب کمونیست کارگری رفت اونجا تبدیل کرد اون صحنه رو به افشای جمهوری اسلامی، الان یه هفخان رستم گذاشتن، همون نماینده ها رو به سختی باید 100 بار کنترل کنن تا برن تو. و این نشون میده چجوری این فعالیت ما، یا شاهرودی رو که آوردن با خفت و خاری تو بیمارستان قایمش کردن ولی بالاخره پیداش کردن و افتادن دنبالش و فراریش دادن، و یا کنفرانس برلین چه به سرشون آوردن. بخوانم جمهوری اسلامی سایه به سایه حزب کنسکایی داره در خارج تعقیبش میکنه و نمیذاره. یه نکته دیگه هم اگه اجازه بدین بگم، اینکه ببینین ما افکار عمومی رو بسیج میکنیم علیه دولت‌های اروپایی، یه سری جریانات اپوزیسیون هستن فقط اتکاشون و میخوان توهم ایجاد کنن که گویا دولت آمریکا و دولت غرب کمک میکنن مردم از جمهوری اسلامی نجات پیدا بکنن. اینا خاک دارن میپاشن تو چشم مردم. یه موقع وعده جنگ میدن که حالا در دخالت نظامی میکنه غرب، حالا رژیم چنج میکنه، حالا تحریم اقتصادی میکنه، حالا فلان میکنه، و
در حالی که هیچ کدوم از این اتفاقا نمیفته و اگه جنگ یا هر تحریم اقتصادی همش هم به ضرر در واقع مردم ایران بوده، ولی حزب کنسگارگری میره مردم رو بسیج میکنه، ولی در این حال مردم کشورها رو بسیج میکنه، میگه در مقابل این دولت ها وایسی نذارین سازش بکنن و این بار تسلیمشون میکنیم دولت ها رو، این بار نمیذاریم به راحتی از جمهوری اسلامی که حمایت کنن. و حتی نماینده جمهوری اسلامی هم که میاد، چون فضایی که حتی تو همین اجلاس چند نفر از مقامات اروپایی موقع سخنرانی این آوایی جلسه رو ترک کردن در اعتراض، در واقع انعکاس اون اعتراضیه که داره صورت میگیره، انعکاس نارضایتی خود افکار عمومی تو این کشورهاست داره صورت میگیره و ما این فشار افکار عمومی رو بر دولت‌ها حفظ میکنیم. خود آوایی هم به موضع دفاعی افتاد که بعد از 39 سال یاش اومد، البته ما داریم اعدام رو از پرونده مواد مخدر حذف میکنیم، البته واسه زنا داریم فلان میکنیم فلان میکنیم، بعد از 39 سال حالا میخوای چیکار بکنیم؟ بعد از 39 سال جنایت 39 سال چه کار میکردین شما که حالا دارین تغییرات میدین؟ میخوام بگم اونجا هم داشت وعده تغییر میداد که دیگه اون سیاستهای گذشته رو ما اجرا نمیکنیم و داریم تغییر میدیم. میخوام بگم تمومشون که نگاه میکنی، هم به قول نسرین مخفیانه میارن با خفت و خاری میبرنشون و هم اونجا کس باید با حالت دفاعی صحبت بکنه. نسرین شما یک دقیقه فرصت دارید در مورد پیامی اگه به در رابطه با همین سفرتون اون اساس پیامتون رو به جمهوری اسلامی، به دولت‌ها و خطاب به جوانان، به زنان، به کارگران که اونجا دادید رو برای ما بگید، بفرمایید. اگه در یک دقیقه بگم، دوست دارم بگم که دیروز ما خطابم اولا به مردمه، دوست دارم به کارگران فولاد ملی، لوله سازی خوزستان، ایران خودرو، کارگران شهرداری، سپردگانی که بانکی پولاشون رو خوردن، جنبش زنان، دختران خیابان انقلاب، دیروز ما صدای این جنبش عظیم بودیم که همت کردن و هر روز به اشکال مختلف جمهوری اسلامی رو میخوان به زیر بکشن و حکم سرنگونی شده دادن. ما دیروز اون صدا بودیم و در این حال زمین رو همیشه زیر پای سران جمهوری اسلامی داغ خواهیم کرد. مایه همیشه گذاشتیم تا اونجا که برامون ممکن و مقدور بوده و دوست دارم بگم که 8 مارس ما در آستانه روز جهانی زن هستیم. من میدونم که محافل خیلی زیادی در شهرهای خیلی زیادی مشغول برگزاری و در اشکال مختلف این روز رو گرامی بدارن و دختران خیابان انقلاب رو این بار نه در یک به اصطلاح یک زن، بلکه در جمعها یه فراوانی بیان توی خیابونها و به استقبال 8 مارس برم. خیلی ممنون. برید به استقبال 8 مارس، ما اینجا به استقبال 8 مارس میریم و پیام انقلاب شما رو به همه جا خواهیم رسید. مرسی نسرین رمضانی. و جمهوری اسلامی میدونه که ناقوس مرگش زده شده و هر لحظه بیشتر میشه. مرسی، خیلی ممنون. بله بینندگان عزیز، برنامه میزگرد رو با هم مشاهده کردیم. ممنون از شما اسخر کریمی و نسرین رمضان علی. برنامه اینجا به پایان رسیده. برای همه شما عزیزان بهترین ها رو آرزو دارم.